یکی یه 6-7 روز زنگ سر گوشی رو که جواب شده مثلا جواب میداد کیه؟ یه زنگش کنه Koydu. میگم یکی یه 5-6 روز زنگ هسته همون یکی دیگه هرچی جوابش دارم گم الو جواب ندامونه زنگ کنم کیه؟ کجا بوست کنم؟ خسته شدی؟ بوست کن بیا بوست کنم من دستات خراب میشه برو دستاتو بشور ماما بس چیه؟ Şimdi zip naren bağlamak nasıl şöyle? نه ماما بیا کمک بدی Hiç böyle دختر مامان میخواد اشکال بشه آره دوره چشاش دوره چشاش بگردم صورتت هم مرتب başlıyor. چونه؟ رمز گوشیش عوض کرد ایدی چه رمز گوشیت عوض کردی؟ میگم چه رمز گوشیت عوض کردی؟ عوضش نگم نچه هم کارخونه رمی نشه ازش چونه؟ چقدر رمزه اشتباه گفتش شدی کی به پیام داد؟ هیچ که به چه ده میگم چه؟ برم کوبی گره کوکی به چرا رسته گوشید؟ بچه ما گوشید داشته که بود هیچی از موقع این من دادم و وصل چردم باش باشی کو؟ یادش؟ حالا چیز میشه بابا زده من بیرون نه بیا ماما میگه خیلی بیرون بنا پیش کنم بده اینجا تو تمیز کنم دست بده به من میخوایم بریم بیا مامانی دستاتو بشون دستات کف کفیه دستاتو مامان نه نمیدونم خب بذار موهات هم درست کن بازی که رفته ماما آره قربون موهای خوشگیرت دارم نه خوشگیرت دارم نه خب نه صورت خوش کن باش بریم دستت خوش کن اون دستم خوش کنه خب بذار موهاتو درست کن خیلی خوشگل شده جان Diyorum. İngilizce belki. آره دخترم ایدی ایگوی چه ایدی میگم برم بیرون بچه خیلی بیارم ببره بیرون چه کنی؟ میگم با بچه نخواه برم بیرون ها؟ با رفیقه نخواه برم بیرون Ben Amerika'yım. حتی که بیرون بود Ben Amerika'yım. ها؟ برو Donald
پس چه دوشا هم نگوی اصلا هماهنگی نکیبم ما خب قرار بود با هم دیگه برم سهرا بشینیم به پارک یه چایی یه چی بخوریم اینجا بچه هر دوشو زنی جا ایگام چه نمه ما اینه شیر سپیس شروع نمیاری؟ ها؟ شروع نمیار؟ شونه سیشن که؟ Nasıl başlıyor? Ben de şimdi nasıl insan? نمیدونم چی بزنی اصلا تا حالا سشوار نکشن میدادش خبرکو آنچه خبرکو سشوار چشه نه اصلا ماما عصبیم نکن ایدی ایدی پس هر صدا کنم معنی نیستن Sıra şunu. Şey sıra ki. Çile başın. خبره کو؟ از که برای خبره با پاک شواکش میدونم مثلا که با زیر شلواری تیشرت کنی رم من خیابونی رو نکو باز دوباره چیز سپیسه دیگه بابا چه برن یه ساعت بیاره نه نمیگم هرچ برم بزنی؟ نه حدسی خود دنه کار نداری؟ خب خدا بس با کی خبره؟ با محمد فیروزی روزتن خدا بس برای ماشین تا آوردی؟ با قرض شدیدم؟ بچه کنی یعنی خبره با خبری زنج فیروز بزنیم راستی گو یا نه خنده ببرم ماشین ای باش همه که حالا زنجش بزن زر نهار گوشیم خاموش بسوشم نه ماما ساکت بیا آروم بگیر کوچک ناتو اینجا بیا بپوش بود آره بیا برمشو بیا سلام خوبی آقا فیروز؟ ما بود قربون سلامت ممنون ایگم نه اختیار داریم ایدی تیزن پس هنده با هنده بریم بکو اصفهانی باشه باش باش خدا دیگه چه؟ اصفهان سری نیست یعنی؟ نه بود بخشی برو کار دارم ما برو
چیه اشناسیش؟ قیافش نیم. چیه مامان؟ چیه مامان؟ یه چی کنه؟ میخوام برن کورو. این چطوریه؟ این زینب هم نبیم اپراتور. اون دوباره آموش؟ این زینب نبیم. نه. مامان یعنی چه؟ یه چی این یکی ایدیگی رو دست؟ اصلا مستی چه الان هدامه رو تغییر بکنم؟ بریم مطمئن رو میبینیم چیه بعد در مورد صحبت کنیم. دورزی حواست. نظرت فهمی راه دنبالش کنم چقدر پیت کنه؟ خاره گم کنه حتما. اگه بفهمه سی خیلی یواش نیره. پیچه اسم کوچه برم کوچه. یواشتر بره. من بغل ازا باش کن بغل باش ردش کن. کنم. نه این بغل باش کن چه؟ ردش کنم خانم. ترسم متوجه. کیه اشناسیش؟ چیه؟ از پشت ما خود میبینم از پشت که دیانا مامان پیاده برین دماشون میخواد چکن. بعضی از پشت رختر برای نبینند. این بر برای ببری آنجا
چه کنم مفرطم خیلی زنگی اش بزنیم این اصلا گوش جواب بدی یا نه یه زنگی بهش بزن شاید یه کار واجبی پیش اومه شاید چه خیش قومل شونه مانزی قضاوت نکنیم ها کورینی کورینی و کوی پکی باته فیروز با کی؟ بگو گوشم یه فیروز خواهم باید صحبت کنم فیروز خواهم باید صحبت کنم کارش دارم خواهم نازنین بگم یه زنگ بزنه شماره نازنین نارم یعنی تدنی سلاش بزنی دقیقا؟ حالا یه سلاش بزن بگو فاطمه کار داره تا هنده هوشه بشنم بگو بش بگی کی ای تو؟ باش کار داری؟ نگاه کویم ها خدایت ده معلومه چه دروی کنه یعنی قطعا یه نقشه یه چیزی دارن یکیه باش والا نونم فکر کنم یه کارش فقط بعد وقت شدن دوال مردمه تو که معلومه یه سی پیل همه کاری کنه فکر کنم سیتا هم بخاطر پیل تومه پیلت کلم و چشی از روز شومه با ایدی خدش کنی تا ایس همه جا سی داشته بوی حالا من زندگیم اینقدر شکسته نبودیم خدش کنی الان ها؟ بکرو برم نونه اصلا نونه وریستانه نخی دنبالشو بره چیزی چه خواستی ندیه فهمی ها برو تا ما میخوایم بریم عزیزم جانه خانومه کی بود که بابا بود؟ مامان نمیدونم فکر کنم دوستش بود برای چی؟ ها؟ میخوای بری پارک؟ مامان من یکم حالم بده خب؟ میشه یه بار دیگه بیام؟ الان میخوای بری؟ باشه قرار نیست یه آدم دیگه خودم اذیت کنم لیاقت کنم لیاقت همون اولش هم فکر کنم عجله چیسی ازدواج با ایدی چون کمکم کردی اصلا به نظرم شاید او کمک کردنش هم بی دلیل نبی شاید کلا نقشه بیه اصلا یه آدم که میبینم فکر کنم کل کارش نقشه الان ده هیچ اعتمادیش نارم واقعا فکر کنم او کمک کردنش هم هدف داشته خواست نزدیک او بود خواست احتمال تجربه کنه واقعا اصلا نونم چی بگم حالا به این زندگی که دارم باشه کنم
چشم برمم زنده من خوشگل اه. یه زمانی قعو داشت اصلا این سنگل بیرون نمیاد یه نگار زنده ای منه یه موقع اینقدر سرشار از شادی و تراوت بیام مثلا نیاز به هیچ کس ناشتم خیلی بعضی اذیتم کرد بعضی موقع تصمیم ملی آدم خیلی عقبی بود. خیلی جان چیه؟ کفشاتو میخوای؟ یه چیز نره تو پاد مامان بیشتر سیله نبیام عیدی احترام دور من خیلی داشتم عیدی دور من دوست داشت یعنی بعضی وقتا که کوتاهی و ممسر کار داشتی بیگویم آقا اشکال ناره درسته در حق مخون نیست ولی در حق دورم خوبه به نظرم نقطه ضعفت پیدا کرده داره ازش سوء استفاده کنه. انده ما آدمی نبیم که یکی بخواه کتک بزنه و هیچی نگم اجازه نیدایم اصلا انگار زبون تا قفل کرده. با شناختی که من داشتم آدمی جور نبیه که بخوای با هم چیزایی کنار بیه. واقعا زندگی خیلی سخته خیلی آدم اذیت کنه مخصوصا اگه بخوای یه آدم اشتباهی نبیری وارد زندگی کنی هر اشتباهی یه تاوان داره به نظر ما به اندازه کافی تاوانش هم ده. احساس کنم تاوانمون اینه مثلا اشتباهی که عمل اشتباه موتوری نمی که تاوانم میبود سوء استفاده چی از این جریان؟ الان هم به نظرم تا از یه بدتر نو بیه. نه بی احترامی و خوش نه و خانواده هر وقت یه مشکلی داشته مثلا اولین کسی که پا مثلا پیش قدمی رو بیام مثلا ناراحتی رو بیام سیش این که بخواه اینطوری جواب بده خیلی سختی نظرم تا خیلی دیر نبو بیه یه تصمیم درست در این رابطه بگیر. اگه قبول نکنه چه؟ به نظرم فقط سی پیله پیلی هم خود نوری که بخوای بیش خطا خلاص اصلا هیچی ندارم سمی هم داره صفرم یا اصلا دقیقا به نظرم الان شروع کرده به این اخلاق رفتارش نشونید چون دونه دیگه تکشی تا موقعی که پیل داشتی تو رفتار نیچه الان فهمه سه دیگه پیل نوری فهمه سه تکشی داره سوء استفاده کنه حتی ناراحت نکن درست باش بپوش تا بگو چیکار کنم؟ دستتو بده به من از اون ور دیگه من خیلی کنم با ماشین برم بریم کرو او برده من رو برم که او بعضی وقتا پیاده برم میاد اپراتور بله به نظر اگه بخوام تو نقش بسنم نره علاج نازد کنم قبول کنم یه آدم چون میشناسم به نظرم
یه پیلیه چیاتی سونه قطعا. هیچی ندارم، چه دارم که بخوام تو داشته مثلا خونه زندگی هم که داخلشم صابخونه داره لطف کنه در حقا. یه چون امید داره مثلا ته خانوادت فیل بسونی. خانواده هم نمیپذیرم. خانواده هم با دست پلینا نگیری. اینا نگاه کنین چقدر خوشگله. خوشگله؟ ته بچه نگیری خوب نیست.